اکبر الله اکبر. حول قرآن کریم، این کتاب قرآن است که از قرأه است یعنی جمعه و کریم هم است. درباره قرآن اوصاف فراوانی قرآن کریم ذکر کرده است. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم است، هدی للمتقین است، شفاء للمؤمنین است، تذکرة للمتقین است. اوصاف فراوانی را ذات اقدس اله برای قرآن ذکر کرده است. اما مسئله کرامت وصف خود خدای سبحان است. کرامت بالاصاله و بالذات مال خداست، به تبع مال مظاهر الهی است. اون چه که مظهر خدای سبحان است میتواند به تبع و بالعرض کریم باشد. درباره پیغمبر صلی الله علیه وسلم آمده است، درباره فرشتگان آمده است، درباره قرآن کریم آمده است. در زیارت نورانی جامع که وجود مبارک حضرت امام هادی سلام الله علیه فرمود درباره اهل بیت، اینا به عنوان کریم ذکر شدن که همه اینها در جا خود مطرح. فرمود انه لقرآن کریم، این کتاب کریم است. کریم غیر از فصیح است، غیر از بلیغ است، غیر از هادی است. اون صفت خوی فرشتگی که هم از حظاظت علمی و از نقص عملی منزه است می شود کریم. این کتاب کسی را نمی رنجاند، در صورت بدگویی کسی نیست، هیچ انحراف علمی درش نیست. لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه. تا قیامت این کتاب مسئول است. هیچ نقدی نمیتواند این کتاب را از پا در بیاره. گذشت روزگار نمیتواند پیداش علوم نمیتواند. ترقی آرا و تمدنها نمیتواند این کتاب را از پا در بیاره. یک کتابی نیست که از هیچ طرف نفوذپذیر باشد. لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه. یعنی الان تا آینده در قیامت هیچ راه نفوذ ندارد که کسی اشکال بکند و این کتاب را معاذالله از اون هیمنه و عظمتی که دارد ای رو بیندازد. این بطلان پذیر نیست. یه همچه کتابی میشه کتاب کریم. پس مبدأ ربک کریم است، مسیر کرامت است، سفرای کریمند. وقتی هم به سطح جامع آمد انه لقرآن کریم. خب کتاب کریم درس کرامت میدهد. مهمتر از همه در تلیعه نزول قرآن کریم ذات اقدس اله در آغاز سوره مبارکه اقرأ، سوره علق، اونجا فرمود اقرأ و ربک الاکرم الذی علم بالقلم. تعبیر بسیار تعبیر لطیفی است. ما الان در حوزه یا اون آیون در دانشگاه وقتی بگیم در فلان مدرس فقیه دارد تدریس میکند یعنی درس فقه میدهد، حکیم دارد تدریس میکند یعنی درس حکمت میدهد. در دانشگاه وقتی بگن در فلان کلاس مهندس دارد تدریس میکند یعنی درس هندسه میدهد. طبیب دارد تدریس میکند یعنی درس پزشکی میدهد. در آغاز سوره مبارکه علق دارد اکرم دارد تدریس میکند. نفرمود خدای علیم، خدای حکیم، خدای رؤوف، خدای مهربان. اقرأ و ربک الاکرم. خدای اکرم دارد تدریس میکند یعنی درس کرامت میدهد دیگر. این آغاز وحی است. اقرأ و ربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. خب اگر فرمود برید کلاس درس اکرم یعنی درس کرامت یاد بگیرید دیگر، اونگاه خود ذات اقدس اله حقیقت انسان را با کرامت سرشته است. قد کرمنا بنی آدم. این کرامت از واژه‌های بلند و لطیف عربی است که معادل فارسی ندارد. شایسته است که کریم بپروراند.
درس کرامت بدهد. اونهایی هم که اسلام را قبول نکردن، یکی از ادیان آسمانی را قبول کردن، اگر از معارف قرآنی بهره ببرن بالاخره سهمی از کرامت داره. اونایی هم که مسلمان نیستن، حالا یا مشرکن یا ملحدن، ولی بالاخره قرآن یه سلسله پیام‌های انسانی هم داره. اونا هم اگر این پیام را رعایت بکنن در حیطه کفر خودشون کریمن، نه بیراه میرن نه راه کسی را میبندن، ولو کافرن، عبادت نمی کنن، به خدا معتقد نیستن، ولی قرآن یه سلسله دستورهای بین المللی دارد که میفرماد این بیان نورانی سید شهدا در قتلگاه همین بیان قرآنی است. میفهم بسیار خوب، حالا کافرید ولی در امور دنیایی مردانگی داشته باشید. علم یکن لکم دین ولا تخافون المعاد فکونوا فی دنیاکم احرارا. این یک گوشه از تفسیر قرآن کریم است. کتاب کریم دستور کرامت میدهد. حالا خدا را قبول ندارید، قیامت را قبول ندارید، ولی یه مردانگی داشته باشید. این بخش رو هم قرآن کریم دارد. میبینید در سوره مبارکه توبه فرمود بده اینا مشرکن، بت پرستن، نجس العینن، جهنمیان، حرفی درش نیست، اما با شما تعهد سپردن، شما هم تعهد سپردید، امضا کردید که چند روزی کار نداشته باشید. فاستقیموا لهم ما استقاموا لکم. مادامی که اونها زیر امضاشون نزدن، شما زیر امضاتون نزنید. خب این دستور بین المللی است، کاری به اسلام و یهودیت و مسیحیت ندارد. یه انسان اگر بخواهد رو زمین زندگی انسانی داشته باشد باید پای امضاش بایستد. این صریح سوره مبارکه توبه است. فرمود بالاخره اینا کافرن، مشرکن، بت پرستن. اون خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه سر جاش محفوظ، ما اینها رو رها نمی کنیم. ولی مادام که شما در دنیا باید زندگی میکنید، تا اونها زیر امضاشون نزدن شما زیر امضاتون نزنید. این هم فرمود تنزیل من رب العالمین. یه وقت است بگیم خدای علیم، خدای حکیم، خدای معبود، خدای رحیم قرآن فرستاده. یه وقتی بگیم نه، این همین که فرمود انه لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسه الا المطهرون. بعد فرمود تنزیل من رب العالمین، یعنی حرف پیام جهانی است، نه تنزیل از رب مؤمنین باشد، بالمؤمنین رؤوف رحیم باشد، نه همونطوری که در بخشای دیگر فرمود ما هو الا ذکری للبشر، ما حقوق بشر فرستادیم. همونطوری که فرمود نذیرا للعالمین، ولو کافرم باشید ما برای شما پیام داریم. این هوا را آلوده نکنید، این فضا را آلوده نکنید، این دریا را آلوده نکنید، این جامعه را به هم نزنید، این امنیت جامعه را به هم نزنید. حالا یا مسلمان یا کافر، اینا پیام های جهانی اسلام است. و ما تنزیل من رب العالمین. اون کسی که میخواد جهان را اداره کند پیامش اینه. حالا قبول تنزیل من رب العالمین. حالا مگر کسی کافر شد مجاز است که زمینه ریزگردها را فراهم بکند، هوا را آلوده بکند، دریا را آلوده بکند، صحرا را آلوده بکند؟ اینطور که نیست که. حیوانات را برنجاند؟ اینطور که نیست که. حق نداره. این پیام قرآنی است.